تو قسمت قبل تا اینجا رسیدیم که روی کنتور رو توی نرم افزار CSD مپ ساختیم. حالا یه سری مشخصات این رویه رو علاوه رنگ و اندازه متن حالا ارتفاعی که روی هر کدوم خطای تراز نوشته شده، اینها رو اگه بخوایم عوض کنیم تو منوی آپشنز سین سیتینگز میریم. برای اینکه شبیه اون نقشه بشه که در واقع قبلا بود، ما اینا رو رنگاش رو جابجا میکنیم. مربوط به خطوط تراز فرعی و اصلی، اندازه تکستش رو هم به جای 25 میذاریم. این مقادیر میجر تکست دیستنس و ماینور تکست دیستنس که این مقادیر و اون مورد اسکریپت تکست برای جلوگیری از شلوغ شدن در واقع متن نقش است با اندازه، در واقع با توجه به اندازه تکست ها. اینو اوکی میکنیم، یه ویو ریجنریت هم میکنیم. اگه دقت کنیم میبینید الان رنگ همه خطوط تراز با توجه به علیرغم اینکه ما رنگ مختلفی گذاشته بودیم اما رنگ همه اینا یکسانه. این به خاطر اینه که توی اگه ما به تولز و توپوگرافی بریم میبینیم که میجر اینکریمنت، ماینور اینکریمنت الان مقادیرش 120 که اینا رو باید برای این کار 10 و 2 بکنیم. ببینیم به طور کلی روی کنتور برای کار با نقشه های 1/25000 50000 معمولا برای همین وقتی برنامه روی کنتور میسازه این مقادیر رو به اون صورتی که دیدین پیش فرض میذاره. ما تنها کاری که الان اینجا میکنیم این 10 و 2 میذاریم، چک باکس دریو توپوگرافی هم میزنیم، یه استارت میکنیم. این کافیه برای اینکه فقط در واقع این برای اعمال اون ستینگ هاست. یه ریجنریت بکنیم، الان خطوط تراز فرعی و اصلی خودشو نشون میده. میتونیم حالا آبجکت همونم دوباره شکلشو بیاریم، میبینیم که این آبجکت ها هستن. حالا بهترین کار اینه که ما روی این کلید یا این ابزار کلیک بکنیم و اون دوتا لایه مربوط به توپوگرافی میجر و توپوگرافی ماینری که از کد خونده شده بود، این دوتا رو هر دو رو اینویزیبل بکنیم دیگه. معمولا برای اینکه این پنل هم بسته بشه همونطور که روش هستین یک کلید اسکیپ رو بزنیم این پنل بسته میشه. حالا همونطور که میبینین دیگه اون خطوط دیگه هم نیست، خطوط تراز توپوگرافی اولیه. ما فایلمون رو اینجا الان سیو کنیم. توی محله میخوایم برای یه دونه از این حالا قسمت ها یه لوپ و یه رمپی رو ترسیم بکنیم. قبل از این کار من توضیح راجع به این بحث طراحی تقاطع بدم. ببینیم مسیرهای اصلی ما الان در واقع ما دو حالت رو بررسی میکنیم توی این فیلم آموزشی. یه حالت این است که در واقع فرض بر اینه که اگه این دوتا خط سفید مدیم باشن، البته حالا تو طراحی این پروژه فرض بر این بوده که این خط قرمز در کنار مدین این نقطه پیله، این انتهای سوار روه، این سبز حالا میشه گفت باند کندرو یا باند برای دسترسیه و این تیکم که تا خط صورتی شونه راهه. حالا اگه ما فرض کنیم که یعنی دو حالت رو بررسی کنیم، در واقع با هر دو حالت طراحی خواهیم کرد. حالت اول اینه که فرض میکنیم از این خط سفید تا این خط سبز ما تغییرات دور نداریم، یعنی تمامش رو میشه به عنوان یه باند گرفت. یه مدین داریم اینجا بین دو خط سفید، بعد از خط سفید تا سبز تغییرات دور نداریم و حالا این تیکه شون است. یه حالت هم بررسی خواهیم کرد با فرض اینکه از این خط سفید تا این خط سبز ما در واقع تا این خط قرمز داشت، از این خط سفید تا خط قرمز ما دور داریم که این دور با در واقع دوری هست که این دور با دور خط قرمز تا خط سبز متفاوته و خط سبز تا صورتی هم که شونه حساب میشه. تو حالت اول در واقع ما خواهیم تیپ هایوی که یکی از تیپ های تو نرم افزار CSTP هست رو مدل کنیم. تو حالت دوم از تیپ فریوی استفاده خواهیم کرد. حالا جلوتر که بریم شما این جزئیات رو یه مقدار بهتر متوجه میشین که چه تأثیری داره توی بحث طراحیمون.
من همینجا این فایل رو الان سیو از میکنم اول به نام تست 02 یا حتی میتونیم بذاریم تست 01 هایوی. علتش اینه که بعدا میخوام اصلا اون فایل تست 01 استفاده کنم برای حالت فریوی استفاده کنم. یه لایه درست میکنم اول تو منوی آپشنز لیر کنترل میرم و یه لایه تحت نام not needed lines یا حالا objects درست میکنم و تمام اون آبجکت هایی که در واقع رو نمیخوام اونا رو میذارم توی اون لایه. یکی این که خب من اینا رو نمیخوام، اینا رو نمیخوام، از این طرف هم باز اینا، و اینجام این آبجکت ها. توی پرسشنامه آبجکت پراپرتیز میرم روی آل آبجکتس و لیر رو عوض میکنم به not needed objects. حالا کافیه اینو من ویزیبلش رو بردارم و در واقع ما الان اون قسمت های اصلی مسیر رو که میخوایم بحث طراحی رو روش داشته باشیم اینا رو فقط ببینیم. توی طراحی قوس‌های در واقع شبدری معمولا به این صورتی که حالا ممکنه یه قوس کلوتویدی باشه و بعد چند تا قوس دایره و دوباره یه قوس کلوتویدی که مماس هستن بر حالا فرض کنید در این مثال این دو خط سبز. اولا من این خط سبز رو اجازه بدین یه خطی از اینجا به اینجا بکشم. این ورم همینطور. البته اینجا باید این خط هم کشته بشه. بس من دوباره ما همینجا بهتر اینه که خطای مسیرهای اصلیمون هم بکشیم که در واقع وسط این مدین خواهد بود. پس میام اینجا و فرض کنید یه لاین اول از اینجا به اینجا بکشم. این ورم همینطور. حالا با دستور PL یه پلیلاین میکشیم فرض کنید از وسط این نقطه وسط این خط به وسط این خط. حالا میتونیم این خط ها رو هم پاک کنیم. همین کار رو برای این یکی مسیر هم انجام میدیم. و یه PL هم فرض کنیم از این نقطه به این نقطه این رو هم پاک کنیم. الان ما مسیرهای اصلیمون تقریبا کامله. حالا میتونیم
یه چند تا لایه دیگه درست کنیم. اینجا مثلا بذاریم main access و main boundary یا main edge اینجا میذاریم. و این دوتا آبجکت رو میندازیم توی لایه های main access و بقیه اون آبجکت ها رو میندازیم توی لایه البته اینا توی main edge. اجازه بدیم من اون لایه رو رینیم کنم به main access بذارم بهتره.